اندازه‌گیری پتلون برش است. در قسمت بالا نیم اینچ ما خالی میمانیم. بعد از یک مرکز در قسمت بالای نیمکت گذاشته شود، چاپش گرفته میشه. اندازه سرین میگیریم. بعد از دهن پاچه هر اندازه که خواستیم گرفته میشه. امرای کج پتلون جای چارتش گل میکنیم که دهن پاچه باید گولایی داشته باشه. قسمت بغل پاچه ما را ما امرای کج پتلون گولایی میتیم به خاطر که قسمت سرین برآمدگی داشته باشه. دهن پاچه کلانش به خواست خود ماست. وسط کار ما را خط راست میگذاریم که بر ما معلوم باشه که این قسمت وسط کار است. بعد از او در قسمت جای چاتش ما اندازه را گل میکنیم، برش میکنیم که شکل کج پیشروی پتلون باشه. که قسمت پیشروی پتلون کم نسبتا کوتاه باشه نسبت به پشت سرش. اندازه بغلای پتلون ما برش میکنیم، دور میندازیم با تکای اضافه را قسمت بغل پتلون برش و قسمت که رسم کردیم اونمو شکلی که رسم شد اندازه را برش میکنیم. یک یا یک دهن پاچه را ما قسمت بغل تنگ میگیریم نسبت به بالایش. پشت سر هم شکل پیشروی پتلون رسم میشه، فقط ما اندازه پشت سر پتلون یک اینچ راست مثلا میگیریم. قسمت پشت سر اینجا اندازه را 2 اینچ یا 1 نیم اینچ اضافه میگیریم نسبت به پیشرویش. اندازه پشت سر پتلون راست میآید نسبت به پیشرویش. پیشروی مثلا اندازه 1 اینچ خمی داره، پشت سر راست میآید. اندازه تکای باقی مانده را دور میکنیم، 1 نیم یا 2 اینچ قسمت پیشرویش کلان گرفته میشه. بغلای پتلون ما برش میکنیم، فقط پیشرویش اندازه اضافه باشه، اندازه بغل اندازه پیشرویش باشه. قسمت پایین که ما اندازه 1 نیم اینچ کم کردیم امرای پیشروی برابر باشه. دهن پاچه یک برکج تا قسمت پایینش حق دوخانه هم شد پتلون برشش.